دلت برای من نمیسوزه نه؟ تا حالا خودت دلت برای خودت سوخته که من دلم برات بسوزه؟ با کی داری میجنگی؟ دهن کیو میخوای ببندی؟ با همه میجنگم. دهن هر کسی رو میبندم که تو را اذیت کنه. نمیذارم کسی از گل نازک‌تر بهت بگه. ببین تو از نظر مقام و جایگاه از من بالاتری. برای همین دارم بهت میگم اگه به خاطر من، اگه به خاطر نیلو چیزی تو دلت هست بریز دور. منم از طرف خواهرم از تو عذرخواهی میکنم. نیازی به این کار نیست. همونقدر که توی عشقم با تو صادق بودم، همونقدرم همیشه نسبت به عشقم غیرت داشتم. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. دلت برای من نمیسوزه نه؟ تا حالا خودت دلت برای خودت سوخته که من دلم برات بسوزه؟ نیلو لطفاً اگه فکر من نیستی به فکر عزت نفس خودت باش. اینطوری فقط داری خودتو جلوی من کوچیک‌تر میکنی. لطفاً. آیسان مامانم کارت داره. ماشالله ماشالله، خدا چشم بدو ازت دور کنه. چقدر خوشتیپ شده نه؟ آیسان تو هم خیلی خوشگل شدی. ماشالله خیلی خوشگل شدی. مامان دهن عروس شیرین کنین. آره چرا که نه. این دسته رو به طور ویژه درست کردم که دهن عروسمو شیرین کنم. اینم هدیه منه به عروسم. علنگوهای جدید مبارک. چقدر خوشگله این خاله جان. خیلی ممنونم. قابل تو نداره. خیلی دیر شده، شما هم هدیه‌تون رو بیان بدین. بله. خاله جان میگم که چرا هدیه آیسان رو بهش نمیدی؟ بیچاره قبل از من عروس این خونه شده ولی هیچ مراسمی نداشته. اینم همش از لطف و محبت شما هست. هیچی خراب نمیشد اگه خواهرت پاشو پس میکشید. واسه آیسانم باید یه همچین جشنی میگرفت. بگیرش. تبریک میگم. اینم از طرف ماست. پاشو.
خانم مهمون ماست. پاشو عزیزم. من که باورم نمیشه بالاخره با هم ازدواج کردیم. منم باورم نمیشه. اینقدر دور شده بودیم معلوم نیست چه قدرتی برامون گردوند. راستشو بخوای نیروانا، اینا همش به خاطر توه. اگه با شوهرخاله حرف نمیزدی، اگه حرف مامانو گوش نمیکرد، شاید امروز با یکی دیگه ازدواج میکردی. چطوری با یکی دیگه ازدواج میکردم؟ تو فکر میکنی آدمیم که پا پس بکشم؟ همین کاراتو دوست دارم. نیروانا، تو آدمی نیستی که پا پس بکشی. از بچگی تو این رویا بودم که زن تو میشم و میام توی این خونه. اگه این رویا تموم میشد منم تموم میشدم. اگه این رویا نابود میشد منم زنده نمیموندم. جدی؟ چی کار میکردی بگو؟ هر کاری میکردم ولی با کس دیگه ای ازدواج نمیکردم. این برام کاملا مشخصه. افتخارم به همینه که انتخاب اول آخرت من بودم. عجب. بابا انقدر حرف زدیم یادم رفت. هدیت. یه لحظه. چطوره؟ نیروانا، خوشحالی؟ آره خوشحالم. خیلی هم خوشحالم. بندازم گردنت. گردنم کن. بده. شروین خیلی نادونه. نمیدونه که طلاهای خانوادگی تو خود خانواده میچرخه. کسایی که از این ور و اون ور میان که لیاقت این چیزا رو ندارن. میگم که چرا هدیه آیسان رو بهش نمیدی؟ بیچاره قبل از من عروس این خونه شده ولی هیچ مراسمی نداشته. برای چی جوابشو دادی؟ اونجوری که اون حرف زد باید جوابشو میدادم. حرف اشتباهی نزد. اگه کسی مقصر باشه باید همینجوری جوابشو داد. با کی داری میجنگی؟ دهن کیو میخوای ببندی؟ با همه میجنگم. دهن هر کسی رو میبندم که تو رو اذیت کنه. نمیذارم کسی از گل نازکتر بهت بگه. اگه از حرف مردم میترسیدی عروسی که میخواستن و میآوردی توی این خونه. این چه حرفیه میزنی؟ این وضعیت رو همینا به وجود آوردن. من که تو روشون گفتم نه،
اینا خودشون گیر داده بود. منم که این وسط گیر کردم. خب میخواستی چی کار کنم؟ چی بهشون بگم؟ باید یه طوری این اوضاع رو درست میکردم دیگه. باشه حالا خودتو ناراحت نکن. خراب کردن راحته، درست کردنه که خیلی طول میکشه. هر قدرم طول بکشه من کنارتم. فقط همدلیت رو میخوام. همه چی رو درست میکنم. حرف ایناها رو هم دل نگیر. یه روز خودشون ساکت میشن. از چیزی ناراحتی؟ نمیخوای به من بگی؟ واقعا نمیدونی برای چی ناراحتم؟ به خاطر قضیه جشن یکم به هم ریختی. یکم نه، خیلی هم زیاد ناراحتم شروین. اگه خانواده من نباشن چه جوابی میخوای به مردم بدی ها؟ چی بهشون میگی؟ جواب چیه؟ تو نگران بقیه نباش، خودم درستش میکنم. همه چی رو بسپار به من. نمیتونم همه چی رو به تو بسپارم. سلام علیکم. سلام عزیزم. سلام عزیزم. ماشاءالله. ممنونم. خیلی خوشگل شدی یا؟ خیلی ممنون خاله جان. تو چرا اینقدر ساکتی؟ یه چیزی بخور اقلا. چرا چیزی نمیخوری؟ چیزی شده؟ خب تو امروز داری میری شرکت؟ امروز رو تعطیل میکردی. خب نه مامان، الانم ضرر کردم. آره راست میگی، ضرر که زیاد داشتیم. خیلی خوب باشه، یه کار مهمی باهات داشتم. شب که بیای بهت میگم. البته پاتختی هم فرداست. کار مهمی داری؟ آره. بگید گوش میدم. نه فعلا برو. شب سر فرصت با هم حرف میزنیم. ارتور صلاحه. بیا اینم باید بخوری. همه‌شو تموم کن، بعدم استراحت کن. شب همو میبینیم. شروین پسرم، تو که چیزی نخوردی. مامان سهم منم این میخوره دیگه. این بخوره انگار من خوردم. خداحافظ. شروین یه چیزی باید بهت بگم. من میخواستم به خاطر رفتارم عذرخواهی کنم. دیشب نباید اونطوری حرف میزدم. بعدش متوجه شدم. عذر میخوام. اشکال نداره. بعدم تو هم خواهش میکنم از من چیزی به دل نگیر. آیسون از هیچ کس چیزی به دل نمیگیره. خب همه اینا رو باید تموم کنی. باشه؟ شب همو میبینیم. خداحافظ. روز خوبی داشته باشین. خداحافظ. کجا؟ بشین پیشمون دیگه. یا شایدم داشتی جلوی شروین فیلم بازی میکردی و با ما غذا میخوردی؟ نه من گشنم نیست.
اگه گشنم بود حتما می‌نشستم. شما خوش باشین. به رفتارش دقت کردین خاله جان؟ شروینو گرفته تو مشتش. برای شروین ناز کنه، خب چرا برای ما ناز میکنه؟ تو چطوری عذرخواهی کردی؟ واقعا خوشم اومد عزیزم. باشه این حرفا رو ول کن. الان صبونتو بخور. بیا. من باید این عذرخواهی رو میکردم. خاله جان چیز دیگه ای میخوری؟ لقمه بگیرم براتون؟ نه ممنونم. بشین پیشمون دیگه. یا شایدم داشتی جلوی شروین فیلم بازی میکردی و با ما غذا میخوردی. هنوز از دستم ناراحتی؟ برای چی ناراحت باشم؟ ببین تو از نظر مقام و جایگاه از من بالاتری. برای همین دارم بهت میگم اگه به خاطر من، اگه به خاطر نیلو چیزی تو دلت هست بریز دور. منم از طرف خواهرم از تو عذرخواهی میکنم. نیازی به این کار نیست. همین توقع ازت داشتم. خیلی ممنونتم. چایی؟ آره تو درست میکنی؟ یادم صبح گفتین کار مهمی دارین. بگین. آره خوب شد یادم انداختی. قضیه مربوط به تو و آیسان میشه. درباره ما؟ آره در مورد تو و آیسانه. ببین پسرم، عروسی پسر بزرگتر آرزوی هر مادریه همیشه. ولی خب اونو که به میل خودت انجام دادی. این که فردا تو پاتختی رضا جواب دادن به سوالای مردم که چقدر هم میتونه سخت باشه رو من میدونم. الان بهشون چی بگم؟ که این ازدواج چطوری، تو چه شرایطی بود، تقصیر کی بود؟ باشه حالا ولش کن. تکرار این حرفا روابطمون رو خراب میکنه. برای همین تکرار کردنشون هیچ فایده‌ای هم نداره. البته بگم که من آیسان و از ته قلبم به عنوان عروسم قبول کردم. برای همین میخوام فردا تو پاتختی رضا ازدواج شما دوتا رو هم اعلام کنم. ولی اینم یه مشکلی داره. خب معلومه مهمونایی که بیان از خانواده آیسان منم میپرسن دیگه. خب چی بهشون بگم؟ بگم که آیسان تو چه وضعی با تو ازدواج کرد؟ خانواده‌شم که حتی اصلا نمیخوان ببیننش. برای من سخته دیگه پسرم. تو بگو چی کار کنم؟ اصلا نیازی نیست بخوای چیزی بگی. اصلا چرا باید به بقیه جواب بدیم؟ یه فکری دارم. چطوره الان که پاتختی من و نیرواناست برای داداش و زنداداشم جشن بگیریم؟ جشن برای آیسان و شروین بگیرم؟ آره دیگه. چرا که نه؟ تازه جشن گرفتن تو سنتمونه. نتونستی دوتا پسرتو با هم داماد کنی، ولی میشه که دوتا برادر پاتختشون با هم باشه. آره حرفت که درسته، ولی به نظرم رضا بدم نمیگه. فکرش خیلی خوبه. اینطوری از سوالهای مردمم راحت میشیم. میگیم که عقدمون خیلی ساده برگزار شده. شما چی میگی؟ باشه خوبه. شما دوتا اینطوری میخواین دیگه.
من چی بگم؟ چی شده؟ از چیزی ناراحتی؟ نمیخوای به من بگی؟ واقعا نمیدونی برای چی ناراحتم؟ به خاطر قضیه جشن یکم به هم ریختی. یکم نه، خیلی هم زیاد ناراحتم شروین. اگه خانواده من نباشن چه جوابی میخوای به مردم بدی ها؟ چی بهشون میگی؟ جواب چیه؟ تو نگران بقیه نباش، خودم درستش میکنم. همه چی رو بسپار به من. نمیتونم همه چی رو به تو بسپارم. مردم برام حرف در میارن. کسی جرأت نداره بتونه چیزی بهت بگه. همونقدر که توی عشقم با تو صادق بودم، همونقدرم همیشه نسبت به عشقم غیرت داشتم. کسی به عشق من چیزی بگه تحمل نمی کنم. تو خیلی برام عزیزی. نمیذارم یه مو از سرت کم بشه. انقدر که بهم اعتماد داری. شاید.
که دشمن عاقل بهتر از دوست نادونه برای آدم. چی؟ ما اینجا داریم میگیم میخوایم آیسانو از زندگی شروین بیرون بندازیم، بعد تو داری براشون جشن میگیری، اونم تو مراسم خودمون. خب مگه چه اشکالی داره؟ تو اصلا چرا یه دفعه این حرفا از دهن در اومد؟ قضیه یه جشن و دختری که حتی نمیخوام ریختشو ببینم. با این کار تو باید براش جشن بگیرم و جلوی همه ی مهمونا به عنوان عروسم معرفیش کنم، اونم برای کسی که ازش خیلی متنفرم. اصلا متوجه نمیشم با چه عقلی این حرفا زدی. اصلا اشتباه کردم. عذرخواهی کنم حل دیگه. عذرخواهی تو به چه دردی میخوره؟ اینو انداختیش تو سر شروین دیگه. الان دیگه بخوایم یا نخوایم باید جشنو بگیریم. واقعا که خیلی حرکت احمقانه ای کردی رضا. ببین این فقط یه پیشنهاد بود. تو هم که از روز اول عروسی داری با هم میجنگی. آخه برای چی همچین حماقتی رو کردی؟ آخه شماها خیلی عاقلین، منم خرم. من اشتباه کردم، خودم هم این قضیه رو حلش میکنم. من رفتم. این رضا مغز نداره. حرف بدی زده، تازه ناراحتم میشه و میره. حالا نمیدونم چطوری این بساطو جمعش کنم و راحت بشم. چه نیازی به اینه که این بساطو جمع کنین خاله جان؟ با همین اوضاع میریم جلو. چطوری؟ اونم کجا؟ بگیرم؟ شروین؟ بله. جایی دارین میری؟ بله داریم میریم برای پاتختی خرید کنیم. تا برگردیم کم دیر میشه. باشه اشکالی نداره. معلومه پاتختیه. خوب باید براش آماده شد دیگه. شما جایی میری؟ آره دارم میرم خونه مادر زنت پسرم. مادر آیسان؟ آره حالا چرا تعجب میکنی شروین جان؟ امشب توی مهمونی خونواده زن رضا میان. خب مردم در مورد خونواده آیسان هم میپرسن، برای همین دارم میرم دعوتشون کنم. خب بگو ببینم الان معلومه مادر پسر منم؟ یعنی با این تیپ برم خونه مادر زنه درسته؟ خوبه؟ شما نباید برید اونجا. چرا نباید برم؟ آیسان درست میگه مامان، شما نباید بری اونجا. وا پسرم چرا نباید برم؟ قبول دارم که شما دوتا اشتباه کردین. این اتفاقاتی هم که افتاده نباید میافتاد. ولی این اصلا معنیش این نیست که با وجود نسبت‌های خونی آیسان عین بیکس و کارا به زندگیش ادامه بده. من میرم پیششون، بهشونم التماس میکنم که اشتباهت رو ببخشن. حالا ببین امشب تو پاتختی میان، عروسم هم دعا میکنن. مامان اونقدرام که فکر میکنی راحت نیست. پسرم اونقدرام که تو فکر میکنی سخت نیست. بذار من برم باهاشون حرف بزنم. به عنوان بزرگتر که حرف بزنم حتما راضی میشن و میان. باشه پس منم باهات میام. اصلا نه شروین، تو اشتباه کردی. منم دارم میرم اشتباهت رو جبران کنم. نکنه وقتی ببیننت عصبانی بشن و به جای اینکه اوضاع خوب بشه به هم بریزه. شماها قبلا تلاشتون رو کردین دیگه، الان بذارین منم سعیمو بکنم. باشه هر طور صلاح میدونی، فقط به هم خبر بدین که اونجا چی میگذره. شروین پسرم برای چی نگرانی؟ حالا ببین راضیشون میکنم و بر میگردم خونه. تو که مادرتو خوب میشناسی. بله. خب دیگه پسرم برو خریداتو بکن، اینم باید شب حاضر باشه. چشم بریم.
کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.